سلام دوستای عزیز، به کانال آشپزی خانگی خوش آمدید. امروز میخوایم براتون چاول بلبلی که غذای پاکستانی است یا نخود پلاو براتون پخته کنم. خدا کنه تا آخر برنامه با ما همراه باشید. اینجا براتون موادش تهیه کردیم. 1.5 گلاس نخود است، 1 عدد پیاز بزرگ، 3 عدد برنج نومی، 1 گلاس روغن، مسالش مرچ، نمک، زردچوبه، مساله قورمه، سیر، رب و اینجا هم 5 گلاس برنج و مسالش که زیره است، نمک، برگ بو، دارچین، میخک. گلابی شده. میشم نخم موادشم مسالش سوخت میکنم کهش. وقتی با اینجا میریم لازم اینم سوخت میکنم. سرخ شود. شما میبینید که بانجانمی هم سرخ شده. حالا آبش میریزیم. من 3 گلاس آب جوش اضافه میکنم چون من نخود قبلا اینجا فیزت پخته کردیم، ولی شما میتونید نمیتونی هم با می قرمش مکمل پختهش کنید. بر نیم ساعت میمونیم پخته شد. باز برنج خود جوش میده. سریش هم میمونیم که بر نیم ساعت پخته شد. شما میبینم قورمه نخودم پخته است. خوب لاب کشیده. اینجا آب ماندیم به جوش. اینجا آب به جوش ماندیم که برنج داخلش برده. یا قاشق روغن میندازیم. اینجا مسالش بگیرم میندازیم. اینجا میمانیم برنج 70% جوش بخوره و 30% دیگه با قورمه نخود پخته میکنیم. شما میبینید که 70% برنج نرم شده و 30% دیگه همراه نخود یا قورمش هم نرم میکنیم. اینم طلایه بلایه قورمه نخود بش میندازیم.
از دور و بر جمع میکنیم. یکم زیرم بندازیم. این نیم ساعت در حرارت کم میمانیم بر دم. شما می‌بینید که چاول بلبلی یا نخود پلاو آماده است. این بود از نخود پلاوی که براتون آماده کردم. خدا کنه خوشتان آماده باشه و تا برنامه بعد و یک غذای جدید. خداوند یار و نگهدار.